رفاق آقا سلام، امروز قراره یکی از مهمترین تست های روی خودرو رو با همدیگه یاد بگیریم. تست کمپرس یا کمپرسنجی موتور. تست کمپرس چیه و به چه کار ما میاد؟ خیلی وقتها ممکنه ماشین شما شتابش کم شده باشه، دود بده، ریپ بزنه و یا حتی مصرف سوختش خیلی بالا رفته باشه. تست کمپرس اینجاست که به کار میاد و به ما نشون میده که قطعات داخلی موتور دقیقا در چه وضعیتی قرار دارن. بریم با هم دیگه این تست رو به صورت کامل روی خود رو آموزش. اولا اینکه قرار نیست این تست رو فقط یه مکانیک حرفه‌ای انجام بده یا به ابزار پیچیده‌ای نیاز باشه. با یه ابزار ساده و چند تا مرحله راحت خودتون توی خونه هم میتونید این تست رو انجام بدید و بفهمید که موتور ماشینتون چقدر سالم. پس حتما تا آخر ویدیو همراه باشید، چون کلی نکته مهم و کاربردی قراره بگید و در نهایت بهتون یاد میدم که اگه کمپرس ماشین پایین بود چیکار کنید که مشکل برطرف بشه. خب ابزارهایی که برای این کار نیاز داریم، اولا کمپرسنج هستش که مهمترین وسیله‌ای که فشار داخلی سیلندر نشون میده کمپرسنج. ضمن این که یک آچار شمع مناسب برای باز کردن شمع‌ها که دسترسی به سیلندرها رو ممکن می‌کنه نیاز داریم. ضمن این که باتری خود رو باید به صورت کامل شارژ باشه، چون قراره چند بار استارت بزنیم و باتری باید قوی باشه. این دوتا ابزار مهم هستش که ما نیاز داریم. اما نکته مهم چیه؟ کمپرس گیری باید روی موتور گرم انجام بشه. چرا؟ چون وقتی موتور گرم باشه قطعات در اندازه واقعی خودشون قرار دارن و نتیجه تست دقیق تر میشه. اگر موتور سرد باشه ممکنه عدد اشتباه به دست بیاد و تشخیصمون غلط باشه. البته یادتون باشه موتور هم نباید زیاد داغ باشه. مرحله اول اینه که موتور خاموش بشه و اجازه بدیم نیرو گرم. موتور نباید زیاد داغ باشه و یا کاملا هم سرد باشه. اگه تازه ماشین رو خاموش کردی 10 دقیقه صبر کنید تا دمای موتور کمی پایین بیاد. بعد از اون شمع ها رو باز میکنیم، با آچار مخصوص همه شمع ها رو باز میکنیم و کنار میذاریم. چرا باید همه شمع ها رو باز کنیم؟ چون اگر فقط یک شمع رو باز کنیم موقع استارت فشار وارد میکنه و تست دقیق نمیشه. بعد از اون باید برق انژکتورها یا فیوز پمپ بنزین رو قطع کنیم. برای این کار تو این خودرو که رله دوب داره رله دوب رو باز کنیم. حالا چرا این کار رو میکنیم؟ چون نمیخواییم حین تست سوخت به داخل سیلندر پاشیده بشه و بعد که روشن میکنیم ممکنه اگزوز آسیب ببینه یا تجمع بنزین باعث یک صدای یا انفجار ناخواسته بشه. یا میتونیم فیوز پمپ بنزین رو بکشیم یا رله دوبل رو بکشیم یا میتونیم سیم های کویل و انژکتور رو جدا کنیم. اوکی. و چهارمین مرحله این که حین استارت دادن باید پدال گاز رو فشار بدیم یا اینجا در واقع سیم گاز رو فشار بدیم تا هوای کافی وارد سیلندرها بشه، که این کار باعث میشه عدد کمپرس دقیق‌تر بشه. خب بریم شمع رو باز کنیم و برقرار کنیم و شروع کنیم به تست کردن. وایر رو من دونه دونه اول در میارم. شما رو باشاشم هر شاخت شما با دقت باز کنم. بعد که شما رو باز کردیم اونا رو باید یه گوشه بذاریم. شمع هم که مشخص زیاد نرمال نیستن و باید یه سرویس اساسی بشه. خب در مرحله بعد همونطور که گفتم برق پمپ بنزین و کویل ها قطع میشه. رله دوب رو ما درد رله دوب اگه دقت کرده باشی اینجا هست. من راجبه رله دوب ویدیویی تهیه کردم، به صورت کامل اونو بررسی کردم، لینکش این بالا میذارم، توصیه میکنم حتما اونو ببین. در مرحله بعد ما کمپرسنج رو در
جای خودش قرار میدیم که بتونیم کمپرس سیلند ها رو اندازه کنیم. کمپرس سنج در چند مدل مختلف هست. این در واقع رزبه معمولی رو که اینجا هستش رو آماده میکنیم. میتونید هم بدون اینکه از این شیلنگ رابط استفاده کنید یک در واقع واسطه بین کمپرس سنج و دستگاه و در واقع سیلندرها وجود داره که اونم میتونید استفاده کنید. خب ما راحت‌ترین و دقیق‌ترین کار به نظر من این شیلنگ هست. اینا دونه به دونه سیلندرها رو قرار میدیم کمپرس سنجمون رو و از همکارمون میخواد که ماشین رو شروع به استارت زدن کنه. ماشین روشن نمیشه ولی تا زمانی هم که لازمه این استارت باید گرفته بشه تا عقربه کمپرس سنج در واقع بیش از اون بالاتر نره و در نهایت اون قرار بگیره. شروع به استارت زدن کنه، خودرو رو باید خلاص کنه و در واقع در حینی که پدال گاز رو فشار میده استارت بزنه. تا زمانی که در واقع عقربه کمپرس سنج ثابت وایسه این استارت باید زده بشه. همونطور می‌بینید کمپرس این خودرو 140 هستش که یک کمپرس استانداردی برای این موتور هستش و اوکی هستش. بعد از این کمپرس رو گرفتیم این در واقع اهرم کناری رو فشار میدیم تا در واقع مجرای هوای درون کمپرس خالی بشه و بریم سراغ سیلندرهای بعد. بحثش میکنیم به سیلندر بعد. و دوباره همین کار رو برای سیلند بعدی انجام میدیم. پدال گاز همکارمون باید فشار بده و استارت بده. خب کمپرس این سیلند هم همون جوری که میبینید 130 هستش و در محدوده استاندارد هستش. بقیه سیلند ها رو هم اندازه گیری میکنیم. باز هم پدال گاز فشار داده بشه. حالا خودتون یا همکارتون که این کار کنید دیگه. باز هم کمپرسه که به مداد 130 هستش که در محدوده استاندارد هست. به طور کلی این خودرو پارامترهای کمپرس اون در محدوده استاندارد بوده. در اکثر خودروها عدد کمپرس اگه بالای 130 باشه خوبه و موتور سالمه. اگر یکی از سیلندرها عدد خیلی پایین تر داشت مثل 100 یا 90 یعنی یه مشکلی بود داره. اگه همه سیلندرها عدد خیلی پایین دارن موتور فرسوده شده. ضمنی که نکته که لازمه بگم این خودرو همون شوری که کمپرس گرفتیم عدد کمپرس این خودرو برای موتور XU7 عدد نرمالی بود و موتور سالم. اما اگر کمپرس پایین بود تو هر کدوم از سیلندرها که کمپرس پایین وجود داره، مثلا فرض کنید این سیلندر 1 وقتی کمپرس پایین باشه شما باید چند قطره روغن موتور درون سیلندر بریزید، یعنی مرحله دومه این تست به این صورت، و دوباره تست کمپرس رو انجام میدید. اگر عدد کمپرس بالا رفت مثلا از 100 یا 110 شد 140 مشکل از رینگ های پیستونه. اما اگر تغییری نکرد به همون عدد 110 بود مشکل از سوپاپ ها یا واشر سرسیلند هستش. پس دقت کنید زمانی که
کمپرسمون پایین بود، باید چند قطعه روغن در جای شم بریزیم. این روغن اطراف رینگ پیستون رو احاطه میکنه و اگر دوباره بعد از تست کمپرس بالاتری نشون داد، عدد بالاتری نشون داد، بدونید که اون رینگ ها لاغر شده یا پیستون مشکل داره. اما اگر تغییری نکرد، مشکل از سوپاپ ها یا واشر سرسیلند هستش. برای هر خودروی هم یک عدد کمپرس استانداردی هستش که من در آخر ویدیو خدمتتون عرض میکنم. اما علائم کمپرس پایین و علت ها چیه؟ کمپرس پایین چه علائمی داره؟ باعث میشه که اولا قدرت به شتاب پایین بیاد، ما از خودرو دود آبی ببینیم یا همون اصطلاحا روغن سوزی داشته باشیم، بعضا افزایش مصرف سوخت داریم و در نهایت بعضی مواقع خودرو بد استارت میخوره و ریپ میزنه. دلایل کمپرس پایین چیه؟ دلایل اصلیش اینه که اول اینکه ممکنه رینگ پیستون ساییده باشه به خاطر روغنکاری نامناسب یا فرسودگی در واقع رینگ ها. دومین دلیل اونه که سوپاپ ها درست آب بندی نیستن یا لاستیک های گاید سوپاپ دچار مشکل هستش. سومین دلیل کمپرس پایین واشر سرسیلند هستش که یا سوخته یا ترک خورده. چهارمین دلیل که کمتر هم پیش میاد ترک در سرسیلند یا بلوکه موتور است. و راه های جلوگیری از افت کمپرس چیه؟ ببین، شما باید به صورت منظم روغن موتور رو استفاده کنید، سوخت با کیفیت استفاده کنید، به موقع فیلتر هوای خودرو رو تعویض کنید و همچنین نباید بذارید بیش از حد موتور داغ بشه و در واقع اگر ایرادی میبینید یا موتور داغ میکنه اونو حتما ایبیابی و برطرفش کنید. عدد استاندارد و پارامتر استاندارد کمپرس هر خودرو بر حسب پی اس آی رو خدمتتون عرض میکنم. همین خودرویی که ما الان بررسی کردیم، عدد کمپرسی که برای این موتور، موتور XU7 هستش، بین 130 تا 185 هستش. موتور EF7 بین 160 تا 210 کمپرس استاندارد اون هستش. موتور TU3 در 206 ها 140 تا 200، TU5 140 تا 200، موتور K4M 170 تا 200 هستش. در تیبا و پراید های یورو 4 عدد استاندارد کمپرس هر سیلند بین 130 تا 180 هستش و در پراید های یورو 2 هم بین 130 تا 170. خب دوستان، تو این ویدیو یاد گرفتیم که کمپرس گیری چیه، چگونه اون انجام بدیم، اگه کمپرس پایین بود چجوری بفهمیم مشکل از کدوم قسمت هستش، راه های جلوگیری از افت کمپرس هر سیلند رو خدمتتون عرض کردم. اما نکته اینجاست که شما باید مطابق با نوع خودرو عدد کمپرس رو بسنجید. همونطور که گفتم، هر خودرو عدد کمپرس استاندارد خودش داره. در پایان هم ازتون میخوام این ویدیو رو لایک کنید، برای دوستانتون بفرستید و اگه مشکلی اینچنین داشتی حتما تو قسمت کامنت ها با ما در میون بذارید. موفق، معید و پیروز باشید.